سلام و درود بر فرهیختگان و مهمانان گرامی که از کشورهای دیگر مانند ایران و افغانستان تشریف آوردند. امروز در بیان ما خانم دکتر نرگس سنگی حضور دارند. من اول به اردو یکم برای دوستان توضیح بدهم. मैंने सिर्फ अपने दोस्तों को जो ईरान और अफ़गानिस्तान से आए हैं उनको खुश आमदीद कहा है और ये बताया कि नरगिस संगी साहिबा ईरान से तशरीफ़ लाई हैं। इनका ताल्लुक़ ईरान से है और ये आपके दरमियान मकाला पेश करेंगी। इनका मौजू है रूई कर दे निजात बख्श अंदीशे हाय इक़बाल बराए नस्ल जवान व नौजवान, यानी इकबाल के अफ़कार की एक नई जहत नौजवान और नौजवान नस्ल के लिए। तो देखते हैं, इनकी गुफ्तगू सुनिए और उसके बाद फिर मैं उसका एक मुख्तसर खुलासा आपकी खिदमत में पेश कर दूँगी। बहुत शुक्रिया। खानम नरगिस संगी। نام خداوند جان آفرین، حکیم سخن در زبان آفرین. سخن هرچه گویم همه گفتند، بر باغ دانش همه رفتند. پیرامون علامه اقبال لاهوری بسیار گفتند و بسیار شنیده‌اید. بر کسی پوشیده نیست که وی فیلسوف و حکیمی مسلمان، متفکری فرزانه، مجاهدی مبارز، سیاستمداری برجسته و عارفی آزاده است که جنبه‌های مختلف علوم و زندگی را به نحو پویایی بررسی کرده است و ما هرچه بیشتر درباره اقبال پژوهش می‌کنیم، ابعاد جدیدتری از گستره فکر، اندیشه، ادب، هنر و عرفان اقبال پیش رو خواهیم داشت. موضوع صحبت امروز من درباره این است که اندیشه‌های اقبال چه دستاورد نجات بخشی برای جوانان و نوجوانان امروز دارد. جوانان و نوجوانانی که در وضعیت پسامدرنیسم زیست می‌کنند. یکی از مشکلات و بلکه یکی از نقاط قوت پسامدرنیسم وجود نوعی سیالیت، بی‌انتهایی، نسبی اندیشی و تکثرگرایی است. بودریار از متفکران و نظریه پردازان پسامدرنیسم را وضعیت انفجار درون ریز تعریف می کند که قطبی در قطب دیگر مستحیل می شود و حد و حدود و تقابلها آشکارا محو می شوند. اما وضعیت نوجوانان و جوانانی که در جهان پسامدرن زندگی می کنند چگونه است؟ تکثرگرایی و نسبیت اندیشی مزایای بسیاری برای جهان ما دارد، اما به طور ضمنی در عمق جان جوانان و نوجوانان و به طور کل انسان امروزی گسیختگی ایجاد کرده است که آدمی در این وضعیت خود را تنها و طرد شده در جهانی خالی از معانی می‌یابد و اینجا، درست همینجا، نقطه است که اندیشه‌های عرفانی اقبال می‌تواند نجات بخش باشد. نباید فراموش کرد که اقبال از دل همین تکثرگرایی علمی علامه اقبال شد. در واقع اقبال دانش آموخته دو نوع دانشگاه و مرکز آموزشی است. یکی دانشگاه هایی که علوم متداول روز را آموزش می دادند و او از هند تا انگلیس و آلمان علوم و فرهنگ و تمدن غرب را از فلسفه، اخلاق، اقتصاد، سیاست و تمدن غرب تا جامعه شناسی و ادبیات انگلیسی و آلمانی و شعر غربی را در ادوار مختلف فرا گرفت. اما دومین دانشگاهی که اقبال از آن دانش آموخته شد
و ماحصل همین دانش آموختگی است که میتواند امروز دست نوجوانان و جوانان مواجه با چالش‌های دنیای پسامدرن را بگیرد. دانشگاه عرفان و خودشناسی است. دانشگاهی که ریشه در قلب و وجدان بیدار آدمی دارد و زیر نظر تربیت عرفانی و مرکز نیروهای روحانی است. علامه اقبال فرمانروای حماسه‌های عرفانی و جهانبینی اسلامی در پاکستان و شبه قاره هند است. او در عین جذب و دریافت آراء فلسفی و بنیان عقلانیت در فکر و روح خود شرقی باقی میماند و مهمترین عامل تأثیرگذار در اندیشه‌های عرفان شرقی اقبال مولانا جلال الدین رومی است. آشنایی اقبال با مولانا جلال الدین رومی نه تنها در شاعری و قدرت بیان او به زبان فارسی تأثیر شگرفی داشت، بلکه به جوهر اندیشه او نیز رنگ و نیروی تازه بخشید و ترکیب و نظام اندیشه عرفانیش را کاملتر و منسجمتر ساخت. تأثیر مولانا که یکی از بزرگترین عارفان جهان عرفان است، در حیات فکری و روحی اقبال تا آنجاست که سرلوحه منظومه اسرار خودی اقبال با ابیاتی از دیوان شمس می باشد و در جاویدنامه علامه اقبال مولانا را رهبر و پیشرو خود در سیر و عروج روحانی قرار داده است و در ارمغان حجاز مولانا را روشنی شب خود و گرهگشای کارهای خود خوانده است. او از مولانا به عنوان مرشد و پیر یاد می کند و ارادت و احترام خاصی برای او قائل است و می گوید بیا که می ز خم پیر روم آوردم، می سخن که جوانتر ز باده عنبی است. یا در جای دیگر می‌فرماید باز برخوانم ز فیض پیر روم، دفتر سربسته اسرار علوم. پیر رومی خاک را اکسیر کرد، از غبارم جلوه ها تعمیر کرد. علامه اقبال از دوران نوجوانی با موضوعات عرفانی انس و آشنایی داشته است. او عناصر ثبات و ارزش‌های جاودانه را در زندگی که معتقد بود حرکت لازمه آن است کشف کرد. عناصری که درست همان حلقه مفقوده جهان پسامدرنیسم است و نیاز حیاتی جوان امروز. علامه اقبال خود تصریح می کند که زندگی خود را در دگرگونی متجلی می سازد. نباید فراموش کنیم که زندگی دگرگونی محض و ساده نیست، از درون خود عناصر دوام دارد و این عنصر دوام را در منظومه عرفانی اسرار خودی به خوبی ترسیم می کند. خودی را از وجود حق وجودی، خودی را از نمود حق نمودی. آنجا که خودی را نمودی از حق می داند، یعنی تمام اختیارات و آزادی‌ها و تکثرها را برای آدمی قائل است. اما این آدمی یکه و تنها رها و طرد نشده است و ذره‌ای در آستان خورشید است. ذره‌ای از کفمد تابی که هست، پخته گیرن در گره تابی که هست. تاب خود را برفزودن خوشتر است، پیش خورشید آزمودن خوشتر است. پیکر فرسوده را دیگر تراش، امتحان خویش کن موجود باش. این چنین موجود محمود است و بس، ورنه نار زندگی دود است و بس. وی در قصیده‌ای به زبان اردو تأکید می کند که ای انسان، در اعماق قلب خیش غوطه خور و خیشتن را بشناس تا راز زندگی را دریابی. زیرا جهان دل عبارت است از سوز و مستی و جذب و شوق
و دولت قلب جاودان است. دل آن بحر است کو ساحل نورزد، نهنگ از هیبت موجش بلرزد. کوتاه سخن آنکه علامه اقبال هنر را جوشش والای زندگی و ادبیات را صدای تپش قلب یک ملت می‌دانست. او خود بسیار تمایل داشت افکارش مورد توجه نسل جوان قرار بگیرد و هر کجا خطاب می‌کند جاوید، روی سخنش با جوانان است. علامه اقبال علی‌رغم اینکه از سنت‌های متغیر زندگی با خبر بود، اتصال به یک منبع امن بی‌نهایت را بهترین روی کرد برای داشتن یک زندگی معنادار برمی‌شمرد. او که خود با نوع زندگی عملیش به تکثرگرایی احترام گذاشته بود، با اتصال به جهان عرفان روی کردی عملی برای جوانان و نوجوانان جهان پسامدرن ارائه می دهد. ز شرر ستاره جویم، ز ستاره آفتابی، سر منزلی ندارم که بمیرم از قراری. طلبم نهایت آن که نهایتی ندارد، به نگاه ناشکیبی به دل امیدواری. زیستن در جهان پسامدرن آنگونه که اقبال میگوید ناشکیبی‌های بسیار دارد و برای جوانان نیز ناشکیبی‌ها بسیار است، اما علامه اقبال چراغ عرفانی را برافروخته است که ضمن به رسمیت شناختن تکثرها و نسبی‌گرایی‌ها می‌تواند دل جوانان این جهان را با نور امید روشن سازد. و در پایان، مرگ را در حضرت اقبال هرگز راه نیست. تا زبان فارسی زنده است، او هم زنده است. متشکرم از شما. خیلی ممنون خانم نرگس، دستتون درد نکنه، بسیار عالی، سخنرانیتون خیلی خوب بود. बहुत खूबसूरत बातें कर रही थी। नरगिस की बात का मुख्तसर सा खुलासा मैं पेश करती हूँ, अगरचे कुछ कहीं रब टूट जाए तो मैं उसको जोड़ने की कोशिश करूँगी। कि वो कहती हैं कि इकबाल के बारे में आप बहुत सी गुफ्तगूएँ हर रोज़ सुन रहे हैं, वो एक आलिम, मुफक्किर और बेहतरीन सियासतदान थे, लेकिन मैंने इकबाल के बारे में जो कुछ नई जेहतें नौजवानों के लिए देखी, उसके हिसाब से मैं बात करना चाहूँगी कि नौजवानों के लिए इकबाल के इरफान में नई नई जेहतें हैं और इकबाल आज के नौजवानों के लिए क्या मायने देते हैं, क्या मायने रखते हैं और क्या पैगाम पहुंचाते हैं, जिन चीज़ों ने लोगों की सोचों को कुछ मुंतशिर कर रखा है। आज की दुनिया में लोगों की सोचें जो मुंतशिर हैं, नौजवान जो आज के पसमानदा माशरों में जी रहे हैं, बतौर कुल्ली इंसान ख़ुद को तन्हा महसूस करता है और अपने आप को इस दुनिया में बेमानी सा महसूस करता है और सिर्फ़ इकबाल के आरिफाना अफ़कार ही उसको इस कैफियत से निकाल सकते हैं। इकबाल ने मुख्तलिफ़ ममालिक में मुख्तलिफ़ अलूम पढ़े और उन्होंने बताया जैसे फ़लसफ़ा, इक़्तिसाद और मुख्तलिफ़ अलूम पढ़े। इस वजह से इकबाल हमजहत शख्सियत थे, उनकी शख्सियत में हमजहती थी और वो नौजवानों को भी इसी तरह बजाय इसके कि ज़्यादा चीज़ें देखते हैं और मुंतशिर हो जाएं, उन्हें इरफ़ान के ज़रिए ख़ुद ही की तरफ राग़ब करके एक नुक्ते पर लाना चाहते हैं। और इकबाल ने ख़ुद मग़रबी दीवान पढ़े और बहुत सी यूनिवर्सिटियों में पढ़ा, लेकिन वो कहते हैं जो सबसे अहम यूनिवर्सिटी हम समझते हैं वो दानिशगाह इरफ़ान व ख़ुदशनासी है, यानी वो इरफ़ान और ख़ुद शनासी की यूनिवर्सिटी है जिसमें उन्होंने इल्म हासिल किया और असल में उसका पैगाम वो लोगों तक पहुंचा रहे हैं। उसने फ़लसफ़ा और फ़िक्र से शर्क़ को ज़िंदा कर दिया है और इकबाल का इंसान मौलाना जलालुद्दीन रूमी, इंसान कामिल मौलाना जलालुद्दीन रूमी है। ना सिर्फ़ इनके शेर बल्कि उनकी फ़िक्र ने इकबाल की शायरी को ताज़गी बख्शी। मौलाना से बड़े बड़े उर्फ़ा मुतासिर हुए। इकबाल ने असरार खुदी के आगाज़ में मौलाना रूम के अशार दर्ज किए हैं और जावेदनामा में भी उनकी रहनुमाई में सफ़र करता है। मौलाना को अपना मुर्शिद और पीर कहता है और उनके लिए ख़ास एहतराम रखता है। दरमियान में ख़ासे शेर थे जो मैं सारे नहीं सुना सकती। पीर रूमी खाक रा अक्सीर करद, अज़ गुबारम जलवेहा तामीर कर। पीर रूमी ने इस खाक को अक्सीर कर दिया, अज़ गुबारम जलवेहा तामीर कर, वो जो खाक और गुबार था उससे उसने शक्लें बना डाली, जलवे तामीर किए।
उसने अनासिर जावेदाना को कश्फ किया। अल्लामा इकबाल ख़ुद कहते हैं कि ज़िंदगी तग़य्युर पाती है लेकिन उस उनसर दवाम भी रखती है। खुदी को वजूद हक़ की नमूद कहता है, लेकिन यहाँ इंसान कसरत में वहदत भी देखता है। खुद शनासी और खुद गिराई का दर्स देता है। ए इंसान खुद में डूब कर खुद को पा जा, दुनिया शोर व मस्ती व शौक़ से इबारत है। ये थी नरगिस संगी और वाकई बहुत खूबसूरत बातें इन्होंने की।